रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ। گلزار کجایی بچه؟ بله. کجایی هرچی صدات میزنم؟ من دستشویی بودم. با اسباب بازی رفتی دستشویی؟ این دیگه چه شده؟ فکر کنم گرسنشه. خب برو براش شیر بیار. باشه. داشتم بهت میگفتم یادت نره حتما امشب پشه کش بیاری. فقط از همون مغازه‌ای که دفعه قبل آوردی تو مغازه‌های این طرفو پیدا نمی‌کنی. صبر کن برم بیرون حرف بزنی. این بچه همسایه خیلی سر و صدا میکنه. اونجا بشینید صداتون میزنم. گل دارم کسی از من گل نمیخره آقای گل بخرین. به خدا بچم مریضه ممنونم. گل دارم دفتر ثبت ازدواج همینجاست؟ آره شما جای درستی اومدین. وقت گرفتین؟ نه ما وقت نگرفتیم. عیبی نداره. میخواین عقد کنین؟ میخوایم طلاق بگیریم. باید زودتر از اینا میگرفتین. منظور چیه؟ هیچی آقا. مشخصاتتون رو بنویسین و منتظر بمونین. من صداتون میزنم. آقا مظفر نوبت شماست. آها برین بچه ها رو از مدرسه بیارین. من بهتون گفته بودم که امروز سرویسشون نمیاد. این بچه هم از بس گریه کرد مغزم خورد. نمیدونم دقیقا چی میخواد. من که بهش نگفتم بچه ها تو خونه من بذار. من فقط به خاطر بیکاری میرفتم پیش مامانش. چه میدونستم قراره اینقدر اذیت بشم. باشه شما قطع کنی. بعداً باهاتون حرف میزنم. چی شده؟ چرا گریه میکنه؟ فکر کنم پوشکشو کثیف کرده. ولی مامانت که پوشک اضافی نیاورده. برو پوشکشو عوض کن. من بلد نیستم عوضش کنم. منظورت چیه؟ یعنی تا مامانت نیاد میخوای خونمو کثیف کنی؟ من پوشک بچه مردم عوض نمیکنم. بچهای خودم کافیه. زود باش برو عوضش کن. عجله کن دیگه. وگرنه همه ی اتاق بو میگیره. برو. مراقب باش پسر مراقب باش. یه وقت نندازیش. توبه. امروز سالگرد ازدواجمونه. ولی تو گوشتو خاموش کردی. کل روز داشتم دنبال کار میگشتم. حتی شب؟ یعنی تو این شهر حتی شبا هم برای نیرو گرفتن مصاحبه میکنن؟ نه اینطوری نیست. فقط به تنهایی نیاز داشتم برای درک کردن خودم و شرایط. خواهش میکنم محض رضای خودم شده دیگه برای من بهونه نیار. بهونه؟ من چه بهونه ای میارم؟ خودت داری همه چی رو میبینی سارا.
الان 3 ماه شده که بیکارم. این اصلا برای من خوب نیست. کسی که واقعا اهل کار باشه کار پیدا میکنه. تو تا وقتی خودتو عوض نکنی همه چی همینطور پیش میره. خودم رو عوض کنم؟ مگه من چه عیبی دارم که باید خودم رو عوض کنم سارا؟ مشکل تو همینجاست. تو به جز خودت همه رو اشتباه میبینی. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ تو هیچ وقت نمیتونی اینو درک کنی. اگه امروز کنارمون میبودی ما هم فکر میکردیم که حواست بهمون هست. سارا من با این حال هیچی رو نمیتونم جشن بگیرم. سارا من حتی نمیتونم برات یه هدیه کوچیک بگیرم که جشن بگیریم، چون من دیگه هیچ پولی ندارم. هدیه؟ اونو که ما هیچ وقت ندیدیم، چه شرایط خوب باشه چه نباشه. فقط منم که دارم تمام مشکلاتو حل میکنم. من مراقب بچه‌ام، حتی اگه عید باشه. شرایط تو هیچ وقت عوض نمیشه، همیشه همین بوده، تا آخرم همین میمونه. ولی دیگه کافیه، دیگه نمیشه. من دیگه نمیتونم بیشتر از این تحمل کنم. من از کجا میدونستم جایی که دارم توش کار میکنم میخواد برشکست بشه سارا؟ خیلی های دیگه هم به جز من اونجا بودن، همشون دارن دنبال کار میکردن. مسئله فقط کار کردن نیست بلال. تو منو آزاد کن، من دیگه نمیکشم، دیگه نمیخوام باهات بمونم. سارا بهتره با هم یکم مهربون تر باشیم. دیگه این حرفو نزن لطفا. امروز برای آخرین بار میگم، اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاقو باز میکنم. به مامان و بابا هم میگم تا همه باخبر شن. خودت باید مسئول همه اینا باشی، چون من دیگه نمیتونم تو این جهنم زندگی کنم. سلام علیکم. حتما شما دوتا برای عقد اومدین؟ نه جناب. طلاق میگیریم. ولی شما دوتا خیلی خوشحالین. آقا امروز بالاخره تصمیم گرفتیم که طلاق بگیریم. پشت تلفن حرف زده بودیم. که اینطور. رومینا و آقا عابد. بله بله. آقا عابد هنوز نوبتتون نشده، بشینید من صداتون میزنم. میشه زودتر بشه لطفاً؟ باشه. کجایی؟ پسر تو اصلا میدونی چقدر پول آب میاد؟ برای شستن یه وجب بچه میخوای یه تانکر آب هدر بدی؟ بچه رو بده من، تو بلد نیستی. بده. از اینجا برو. گل دارم، گل. یکی از من گل بخره. آقا از من گل نمیخرین؟ نه خیر نمیخوام. از اینجا برو لطفاً، برو. نمیخوام. باشه گل دارم. آقای گل فروش، گل. به اون گل نده. اگه سیگار داری به این سیگار بده. آخه اون درکی از مهربونی گلا نداره. داداش لطفاً از طرف من این پیغامو به خودش بده. ما مردا اگه سیگار میکشیم به خاطر همین زنا میکشیم، اگرم که از گل متنفر میشیم به خاطر همین زناست.
آره راست میگی داداش. به خاطر همین زنا گل که هیچی، از زندگی خودمون متنفر شدیم. بیا برو داداش، اعصاب ما رو خورد نکن. بیا برو. گل دارم گل. شماها بی مسئولیتین، اون وقت ما مقصریم؟ آهای خانم، خودتون رو درگیر نکنید. این عادت قدیمی ایناست. این عادت نیست، این حقیقته. من فقط اینو میگم که دخالت زن تو زندگی مرد میتونه تا به مراتبی خوب باشه، ولی همین که این دخالت از حد اندازش بگذره زندگی برامون جهنم میشه. شما اول با یه دختر ازدواج میکنین، بعدشون رو توی خونه حبس میکنین، اون وقت انتظار دارین که تو زندگیتون هم دخالتی نداشته باشن. هی خانم، کی گفته ما این کارو میکنیم؟ ولی اینکه بخواین تمام شکست‌های زندگی رو گردن ما بندازین، این واقعا انصاف نیست. تموم روز با مردم و مشکلاتش سر و کله میذاریم، میایم خونه آرامش بگیریم، ولی این شکایت هاست که پشت سر هم ردیف میشن. اگه شما بیرون سر و کله میزنین، ما هم توی خونه کلی مشکل داریم. ما هم به محبت نیاز داریم. یعنی شما نمیتونین یه ذره به زناتون محبت کنین؟ داداش بی خیال شو. اینو اصلا نمیفهمن که ما داریم چی میگیم. با دیوار حرف بزنیم خیلی بهتره. ولی ما زنا که تمام روز تو خونه منتظر اینا میشینیم، کی جواب میده؟ داداش من قبل از اینکه بخوام ازدواج کنم کاملا سالم و تندرست بودم. اصلا من چیزی به اسم فشار خون نمیشناختم، ولی اگر الان حال اوضاعمو ببینی به هزار جور درد و مرض گرفتار شدم. اینقدر فشار تو زندگیمه که هر آن ممکنه سکته کنم. داداش محض رضای خدا اینجا دعواتونو شروع نکنین، اینجا مکان عمومیه. باشه فهمیدیم. نوبتمون کی میرسه؟ الان میرسه. بشین و کارتو انجام بده. همش میگه الان میرسه. این زنم که همشون به محبت نیاز دارن، انگار ما دیگه هیچ کاری نداریم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. ای آقا داری چی کار میکنی؟ آروم باش دیگه. سلام علیکم آبجی. آبجی حال مونا و گلزار چطوره؟ من زنگ زدم که به یادت بیارم. اولین باره میبینم که یکی بچه‌هاشو فراموش میکنه. نه آبجی اصلا اینطوری نیست. من خودم میخواستم بهتون زنگ بزنم. گوش کن، واضح بهت میگم دیگه لطفاً بچه‌هاتو به من نسپار و جایی نرو. نگران نباشین، دیگه هیچ وقت نیاز نمیشه. این حرفا رو خیلی شنیدم. همسایه داریم قاعده‌ای داره. این چه کاریه که مسئولیت خودتو گردن یکی دیگه میندازی؟ من اصلاً بچه‌هامو پیش کسی نذاشتم. تمام این حقارتو دارم به خاطر تو تحمل میکنم، ولی بیشتر از همه این بچه‌هاتن که دارن آسیب میبینن. به خاطر من؟ این تو بودی که منو برای طلاق آوردی اینجا. چون تو منو به این کار مجبور کردی. طلاق خواستن یه زن اصلا شوخی نیست. وقتی یه زن مجبور به طلاق میشه فقط به خاطر فشارهای زندگیه. از چه فشاری داری حرف میزنی؟ از صبح تا شب تو اون خونه نشستی و هزار جور فکر و خیال الکی تو ذهنت درست میکنی یا بعدش منو مقصر تمام کارهای کرده و نکردت میکنی سارا؟ خدا کنه که فقط دلیل داشته باشی. این فشار بیش از حد نیست، تو یه روانی. اگه من یه بیمار روانی هم باشم همش به خاطر توئه. دور و بر تو ببین، گوش کن، همه دارن به ما نگاه میکنن. شدی مسخره مردم. چیز دیگه یا مونده بگو، چون از امروز به بعد حرفای مزخرف تو فقط دیواره خونه میشنون. من گوش نمیکنم. دهنتو ببندی نگه. رفیق داری چی کار میکنی؟ آروم باش. چرا عصبانی میشین؟ بالاخره که دارین از هم جدا میشین. چی مرگت شده؟ گوش کنین آقا، وقتی توی مکان عمومی روی زن دست بلند میکنی خدا میدونه توی خونه چه کارایی میکنی. خدا رو شکر کنین که تو پاکستانین. اگه کشور خارجی بود الان باید پشت میله‌های زندان میبودی. خب گوش کن خانمی که اومدی طلاق بگیری، این که پشت میله‌های زندان باشم بهتر از اینه که اینجا باشم و بعدش دست بلند کردن که هیچی. من حتی از دهنم حرف بدی بیرون نمی اومد، ولی این زن از بس با من جنگ و دعوا کرد، زبون منم دراز کرد. حالا اینم از رفتاراش. بیا بشین رفیق، محض رضای خدا تو چه شده؟ آروم باش. دیوونن بابا، اعصاب منو به هم ریختن. امیدوارم زودتر طلاق بگیریم و تموم شه.
امروز غذا گیرم میاد یا نه؟ تو میخوای منو طلاق بدی یا نه؟ بی خیال عزیزم، ما که حرف زدیم. به نتیجه نرسیدیم. ما هیچ حرف مهمی نزدیم. اینجا تو چشمای من نگاه کن. تو اصلا میدونی که چند شب درست نخوابیدم؟ سارا، اگه فکر و خیالای علکی رو تموم کنی میتونی راحت بخوابی. تو چرا اصلا متوجه نمیشی؟ طلاق میدی یا برم شکایت کنم؟ باشه، یادت باشه من به هیچ قیمتی حاضر نمیشم بچه‌هامو به کسی بدم. فهمیدی؟ به هیچ قیمتی. چی؟ منظورت چیه؟ بیا عزیزم. برای این تصمیمی که گرفتی به انرژی خیلی زیادی نیاز داری. به سختی تونستم این تصمیم رو بگیرم. عواقب این کارتم راحت نیست، میدونی که؟ آره میدونم. عاشقش بودی؟ میدونی داداش، موضوع عشق عاشقی نیست، موضوع داشتن تفاهمه، تو غم و شادی کنار هم بودنه. من احساستو درک میکنم، فقط ما مردیم که درد همون میفهمیم. شما درست گفتین، فقط یه زن میتونه زن دیگه رو درک کنه. تو بهم بگو، ما زیادم با هم فرق نمی کنیم. منظورم اینه ما سوار یک کشتی هستیم، از ازدواج گرفته تا طلاق. اگه میدونستم این کشتی دچار طوفان میشه هیچ وقت سوار نمیشدم. گوش کن دوست من، باید سوارش بشیم تا متوجه مسیر بشیم. منم عاشقش بودم، تو این مسیر تو تنها نیستی، باشه؟ شما بچه هم دارین؟ آره. ای خدای من، زن از همین بازی میخوره. ببین رفیق، بعد با مشاوره پیش میرفتی، تجربه ازدواجم که نداشتی، برای همین بچه دار شدی. من با همین سیاست پیش رفتم. منو ببین، برای همین راحت میتونم طلاقش بدم. میدونی چیه؟ من بچه خیلی دوست دارم، ولی عابد شرط اولش این بود که میخواست با مشاوره پیش بره. برای همین بچه ندارم. به هر حال من رومینا هستم، خوشبختم. سارا. عابد. بلال. پسر بیا پولتو بگیر. یعنی هر بار مجبوری بیا اینجا؟ آره، ولی از این به بعد دیگه لازم نیست بیام. امروز دیگه روز آخره. روز آخر منظورت چیه؟ داداش یه سیگار بده. نه خیلی لطف کردین، ولی بیا این نیازی نیست. داداش امروز بهش نیاز دارم، لطفاً. داداش ما خودمون برای خودمون مشکل میسازیم. وقتی یه چیز رو میخوایم اونو میگیریم و بعدش کل زندگیمون تبدیل به عذاب میشه. من خیلی سیگار میکشیدم، ولی این سارا بود که منو ترکم داد. وقتی سیگار رو ترک میکنی و دوباره میخوای سیگار بکشی، پس منیشینه اونو هم ترک میکنی و دوباره پیشش برمیگردی. اگه میخوای رفتارتو تغییر بدی، یا عزمتو جذب کن یا به نظرم کلاً بیخیالش شو رفیق. راستی تو داشتی راجع به روز آخر طلاق میگفتی. آقای عابد و خانم رومینا، نوبت شما دوتاست، میتونیم برین داخل. درباره روز آخر طلاق قاضی همه چی بهت میگه. باید قوی باشی. یه حرفو به یاد داشته باش،
اگه از بچه‌ها دست بکشی اون وقت طلاقت میدم. تو نمیتونی این ظلمو در حقم بکنی. این ظلمی که تو در حقمون میکنی انصافه؟ تو نمیتونی مراقب بچه‌ها باشی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من اگه تونستم این همه مدت با یه زن دیوونه‌ای مثل تو سر کنم، پس از بچه‌ها من میتونم مراقبت کنم. مونا کوچیکه، شیرخواره. خب شیر خشک میخوره. در واقع هر دوتا از بچه‌های من شیر خشک خوردن. اون زنی که حتی نتونسته به بچه خودش شیر بده چطوری میتونه شوهرش رو دوست داشته باشه؟ تو به امروز به من چی دادی؟ چی به من دادی؟ بیا ببین اینجوری بی غذا تو آخر اون سر کنم؟ گاهی اوقات از شدت گرسنگی میبردم ولی هیچ که نبوده حالمو بپرسه. تو 2 روز فقط تو 2 روز بچه گرسنه باشه میمیره. بچه های منن. تو خونه من توان و تحمل زیاده. چرا نمیخوای بفهمی؟ بچه اصلا نمیتونه تحمل کنه. خیلی خوب، پس طلاقم نمیتونی بگیری. تصمیم تو بگیر و به هم بگو. من عجله‌ای ندارم. این تصمیم یه شرط دیگه ای هم داره. تو هیچ وقت درخواست حق ازانت نمی کنی سارا. تو نمیتونی این کارو با من بکنی. اونا بچه‌های منن. بچه‌های منن. بچه‌های منن. اونا بچه‌های منن. الو؟ بیا گلزار با مامانت صحبت کن. الو مامان. چی شده عزیز مامان؟ مامان شما کی میای؟ من تا چند ساعت دیگه میام. چی شده؟ مامان مونا امروز خیلی گریه میکنه. خب براش غذا درست کن. غذاشو اصلا نمیخوره. شما لطفا زود بیاین. من خیلی دلم براتون تنگ شده. بقیه روزا اگه جایی میرفتین خیلی زودم برمیگشتین، ولی امروز خیلی دیر کردین. فقط زود بیاین. من دیگه نمیتونم بدون شما بمونم. مامان بابا هم با شماست؟ میشه با بابا حرف بزنم؟ نه پسرم، الان کنارم نیست، نمیتونه حرف بزنه. من تا چند ساعت دیگه میام خونه، نگران نباش. باشه، خداحافظ. مبارکت باشه رفیق، مبارکت باشه. چی مبارک باشه؟ امروز یکی از بهترین روزای زندگی منه. هر سال این موقع رو مثل روز پیروزی جشن میگیریم. خیلی ببخشیدا، این منم که آزاد شدم. تو که مردی، از اولم آزاد بودی. باشه، به هر حال اول از همه منو تو فیسبوکت حذف کن، چون نمیخوام باهات ارتباطی داشته باشم. تو منو حذف کن از فیسبوک، اینستاگرام، از همه فضاهای مجازی. من نمیخوام هیچ عکسی ازت ببینم. باشه حذف میکنم، ولی تو هم دوستامو حذف میکنی و دومی که دوستامو حذف میکنی که به واسطه من باهاشون دوستی داشتی. متوجه شدی؟ تو خونه این کارو میکنم، ولی اول از همه تو باید ابرا رو حذف کنی. نه نمیشه، اون دوست مشترکمونه. دوست مشترکمونه یا دوستی که تلاش کرد ما رو با هم آشتی بده؟ من هیچ علاقه ای ندارم خبری ازت بشنوم. باشه حذفش میکنم و کپی برگای طلاقم هم برات میفرستم. خب دوستم عجله دارم. سارا شما تو بهم بده. خداحافظ. خداحافظ. مراقب خودت باش.
بخشی من میرم نماز بخونم. آقای قاضی میرن نماز بخونن، شما منتظر بمونی. داداش شورشو در آوردی. مردم از صبح اینجا منتظرن، بعد آقا کارشو ول کرده و رفته نماز. آقا کارشو ول نکرده، فقط وقفه گرفته که نماز بخونه. بلال و خانومشونو بفرست داخل. آقای بلال و خانم بلال، شما میتونین برین داخل. ببینید، برای طلاق دو روش مجزا وجود داره و این وظیفه ماست که هر دو روش رو به مردم توضیح بدیم. حالا این تصمیم به خودشون بستگی داره که میخوان کدوم انتخاب کنن. روش اول اینه که هر سه طلاق رو یه دفعه میگن و ماجرا تموم میشه. حتی بیشتر مردم همین روش رو انتخاب میکنن، ولی روش دوم اینه که باید از سه طلاق گذر کنن. حالا شما باید تصمیمتون رو همین الان مشخص کنن. جناب قاضی، منظورتون از این روش چیه؟ صبر داشته باش آقا، الان میگم. در روش دوم گفته میشه که شوهر باید از این موضوع مطلع باشه که زنش عادت ماهیانه داره و یا از دوروی اون گذشته باشه. اگه اون از عادت ماهیانش گذشته، پس بهتر همینه که منتظر عادت ماهیانه بعد بمونه. وقتی زن به عادت ماهیانش رسید و بعدش که تموم شد، اون وقت جلوی 2 شاهد آقا طلاق اولو بهش میده. حالا متوجه شدی آقا؟ حتی در روش دوم 100 بار هم کلمه طلاق رو به زبون بیاری، طلاق اول به حساب میاد. یعنی همون مراحل اولیه طلاق شروع میشه. بعد از این زن و شوهر حداقل باید 30 تا 40 روز دیگه صبر کنن. یعنی درست از وقتی که عادت ماهیانه تمومه تا وقتی که عادت ماهیانش گذشته. تو این مدت زن و شوهر میتونن دوباره به همدیگه برگردن، یا حتی به این نتیجه میرسن که دارن تصمیم احساسی میگیرن، و یا حتی اینکه برای آینده بهتر بچه هاشون تصمیم میگیرن دوباره آشتی کنن. اون موقع راحت میتونن دوباره به هم برگردن. یعنی خطبه طلاق هنوز کامل نشده، ولی اگه هنوزم تصمیمشون پابرجاست، اون وقت بعد از دوره خانم دومین طلاق داده میشه و تا قبل از اینکه نوبت به مرحله سوم رسیده باشه، شما 2 نفر میتونین دوباره به هم برگردین. وگرنه پس از گذشت 14 روز از عادت ماهیانه خانومتون طلاق داده میشه و شما 2 نفر برای همدیگه نامحرم میشین. آقای قاضی این روش رو قبلا نشنیده بوده. من همون اول گفتم این روش در مردم خیلی رایج نیست، ولی به نظر من این روش بهترین روشه، چون نزد خداوند طلاق یه عمل ناپسنده ولی جایز هستش. خداوند هم برای اینکه بندش با فکر و دقت و هوش و حواس کامل تصمیم درست بگیره، این 2 طلاق رو یعنی حداکثر 3 ماه به بندش وقت میده. جناب قاضی، به نظر من روش اول درسته. نه، به نظر من روش دوم بهترینه. جناب قاضی، نمیتونم 3 ماه منتظر بمونم. منم نمیخوام بیشتر از این پیش تو اذیت شم، ولی به نظر من روش دوم بهتره. تو چی گفتی؟ اذیت میشی؟ این چه تهمت جدیدیه که داری به من میزنی؟ چرا حرفتو واضح نمیگی؟ خانم محترم، این جدید نیست. فقط 5 ساله که دارم تلاش میکنم باهاش کنار بیام. خب اگه کنار می اومدی الانم کنار بیا، چرا میخوای طلاقش بدی؟ جناب قاضی، شما که تحملش نمیکنید، منم که دارم تحملش میکنم. ولی پسرم، من خودم دارم از 4 تا عذاب میگذرم و هنوز باهاشون کنار میام. شما 4 تا زن داری؟ نه پسرم، شوخی میکردم. با یکیش عادل باشم همینم زیاده. جناب قاضی، به نظر من روش اول درسته. محض رضای خدا من از دست این آدم خلاص کنیم. ولی به نظر من روش دوم خیلی بهتره آقا.
اگه یک کدوم رو انتخاب کنن اون وقت میتونیم یه تصمیم بگیریم. اگه از من میشنوین بهتره روش دوم باشه. خداوند 3 ماه برای فکر و تصمیم گیری درست بهتون وقت داده. این یه پیوند عادی نیست که بخواد توی یه لحظه تمام بشه. شما بچه هم داری؟ برای فکر کردن به زمان نیاز دارم. حتما هر چقدر زمان میخواین ما عجله‌ای براش نداریم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. درسته جناب قاضی. روش دوم. خیلی عمالی. شما هنوز نگفتین بچه میخواد پیش چه کسی بمونه؟ جناب قاضی بچه پیش من میمونه. اینو خیلی وقت پیش با هم صحبت کردیم. ببینین خانم، بچه از دورانی که شیر میخوره تا زمانی که 7 سالش بشه میتونه پیش مادر بمونه. اگه شما بخواین میتونین بر علیه ایشون برای گرفتن بچه و نگهداری پیش خودتون ادعای حضانت کنین. جناب قاضی ایشون قبلا قول دادن که حضانتون نمیخوان. اینم به رضایت ایشون جناب قاضی، چون اختیار طلاق هم ایشون دارن. نه خانم، اصلا اینطوری نیست. شما هم میتونین حق طلاق داشته باشین. آره دارم، ولی اگه مرد نخواد طلاق بده زن باید به دادگاه بره، با مردم روبرو بشه. زن باید جلوی تمام مردم دنیا مسخره بشه، باید به سوالای مردم جواب پس بده. حالا برای مرد 3 کلمه میگه و خودشو آزاد میکنه. بله، اون روشی که من بهتون توضیح دادم با 3 کلمه حل نمیشه، بلکه 3 ماه آزمایش پی در پی داره. درا بخشی، شاهدها رو صدا بزن بیا. مشخصات کامل این شاهدها توی این فرم ثبت شده. شما کاری که باید بکنین اینه که در مقابل این شاهدها به سارا اون کلماتی رو تکرار کنین که من بهتون میگم. سارا خانم، بنت عبدالغنی، من بلال حمزه با هوش و حواس کامل در مقابل این شاهدا تو رو از زندگی مشترکمون خارجت میکنم و طلاقت میدم. रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी। लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ। पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन
पे लिखी है. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو میدم. من سارا در حضور خداوند متعال این قول رو میدم. همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. همینطور که الان دست بلال رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. تو هر شرایطی که پیش بیاد، پاییز باشه یا بهار، دنیا یه طرف باشه و سارا هم یه طرف، هیچ وقت به خاطر دنیا دست سارا رو ول نمی‌کنم. هر شرایطی که باشه، هر فصلی که باشه، پاییز باشه یا بهار، دنیا یه طرف باشه و بلالم یه طرف، هیچ وقت به خاطر دنیا دست بلال رو ول نمی‌کنم. فقط مرگ میتونه ما رو از هم جدا کنه. فقط مرگ میتونه ما رو از هم جدا کنه. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.